بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب. محمد سلیمان احمدزایی با یک جلسه جدید خدمت شما دوستا قرار دارم. بعد از کاتگوری کلیپبورد، کاتگوری دومش است به نام ایمیج. ایمیج پیکچر، فوتو، اینا کلش یک منامته. تصویر منامته ایمیج. مثل که ایمیجینیشن داریم، تصور. سعی کنیم این کاتگوری با عکس معلوم دار خوبتر میتونیم سرچ کار کنیم. من یک عکس آواز میکنم. ببینین ما شما مثلا یک تصویر داریم. ما کدام وقت خواسته باشیم که یگان وقتی رقم می باشه که مثلا عکستان یک بیشتر که میره کراپ کنه می از بین رفت، یعنی یک صفحه‌ای می داشته باشه. یک صفحه همیشه اضافه تر از خود عکس داره. در حالی که ما شما زمانی که کراپ کلیک میکنیم چی میکنه؟ کوشش میکنه که مثلا اونم قدر عکس که ما میخوایم، تنها اونم قدر که انتخاب کردیم را با مطابقی را از بین میبره. تنها موضوع سفیدیش نیست. اگر هدف موضوع سفیدیش باشه مثلا سلکتش کردیم که از انتخابش میگن فقط که میگیم کراپ دیگه 4 دو بغل از چیز اضافی از بین میبره. و طرف به این خاطر نیست سفیدی ها از بین میبره. طور مثال یگانه برش میگه مد بین از این اسبا فقط این اسب سیاه را میخوایم باشه. دیگه این ابجکت ها دیگر نمیخوایم. باز برش میگیم کراپ. فقط اون ابجکت براتون میمونه که انتخاب است. انتخاب هم فرق میکنه. یعنی پیش از اینکه ما شما رو کراپ کنیم حالا باید انتخاب خود مشخص کنیم که چی رقم انتخاب. اگر من انتخاب میکنم رکتانگولار مربعی یا به شکل مستطیل، بعضی خود به شکل مربع، عرض طولش که مساوی بود مربع گفته میشه. اگر عرض طولش یا عرض زیاد بود یا طولش رو میگن مستطیل. خلاصه به شکل مربع یا مستطیل اگه انتخاب میکنین خزی اولی استفاده میکنین. اما اگه انتخاب میکنین فری فرم بازی دیگه حالت خاص نداره. نظر به همون پوینتر ماوستان است. هر طرف کور انتخاب میکنین به اون حالت انتخاب میکنه. یعنی نظر به سلکشن فرم ماوستان است که هر رقم کوره شما چیز کرده باشین. یعنی در حقیقت پوینتر ماوس رو موو کرده باشیم در حقیقت باز اون رقم انتخاب میکنه. مربعی نمی باشه. اگر بخوایم کل عکس انتخاب شه ماندار میگیم سلکت آل. و اگر بخوایم باز عکس پاک بکنیم میتونیم برای چی بگوین دیلیت. عکس پاک میشه. یک دکمه دیگه به نام شما اینورت سلکشن داریم. اینورت سلکشن مثل برنامه گذشته براتون گفته بودم مثلا انتخاب ما فعلا این اسب سیاست. معلوم داره اگر دیلیت بگویم کدامش پاک میشه اونمو پاک میشه دیگه چون انتخابمو هست. اما ما میگیم برش بگویم که نه انتخاب ما خامی هست. اما ما میخوایم که بجز از این دیگه چیزا انتخاب مطلب دیگه چیزا دیلیت شه. اول انتخاب برعکس میسازیم. چی میکنیم؟ اینورت سلکشن. یعنی جایی که ما انتخاب کردیم تو برعکسش انتخاب کن. از خود اگه ما دیلیت هم بگویم قسمتای برعکس دیلیت میشه بجای از که او دیلیت شه. یعنی انتخاب ما رو همیشه چی میکنه؟ سرچپه میسازه. جایی که تو انتخاب کرده باشی مثلا اگه ما نصف عکس انتخاب کردیم مثلا اگه ما این رقم کامل عکس نصفش انتخاب کردیم اینجا انتخاب کردیم حال دیلیت همینجا میشه. اما زمانی که اینورت برش بگویم انتخاب برعکس عالی بغل انتخاب شده و جای از بغل دیلیت یا هر تغییراتی رو که بیاریم برعکس بالای از این نمیه بالای قسمت برعکسش وضع میشه. پس او وظیفه اینورت سلکشن هست. سلکت آل هم شارتکتش کنترل A هست و دیگه‌اش هم شارتکتش اگر احیانا شارتکتای بلتن نداشت آلت با اچ که فشار میدین بعدن دیگه نشته میشه مثلا اس ای آر کلش نشته است. طور مثال اگه ما شما بخوایم که داخل امی کاتگوری اس ای بریم بعدن آر اف ای کل شارتکتش دایرکتلی نشته است. خب بعد از کراپ بعد از سلکشن دی پایین یک چیزی داریم به نام ترانسپرنت سلکشن. ترانسپرنت سلکشن مثلا ما شما یک ابجکت که در روی صفحه یک جای یک چیز رسم کردیم زمان ما رو انتخاب میکنیم میخوایم مثلا اینو بیاریم بر روی عکس. زمانی که میری سلکت میکنیم میره موو میکنیم معمولا با بک‌گراندش موو میشه میآید. در حالی که ما انتخاب میکنیم ترانسپرنت سلکشن دیگه سلکشن ما شما ترانسپرنت است بک‌گراند نداره. این هر زمانی که از یک جای سلکت میکنی میاریش فقط خود ابجکت میه امرایش همون بک‌گراندش کدش نمیه. در حالی که اگه آف باشه هر زمانی رو موو بکنی همیشه کدش همون بک‌گراندش میآید. خب بعد از کراپ بعد از سلکت ما شما اینجا چیزی به نام ریسایز داریم. پیش از اینکه ما شما ریسایز کار کنیم اول میایم آپشن روتیت کار میکنیم بعد از اون میایم ریسایز براتون میگم. سعی کنیم روتیت بر ما شما اینمی عکس به زوایای مختلف بخوایم بچرخانیم. طور مثال نشه کرده که همین عکس به زاویه 90 درجه به طرف راست بچرخان یا کنترل زائد افشار بدیم یا اینمی عکس به زاویه 90 درجه به طرف چپ بچرخان یا میتونیم براش اینی رو انتخاب کنیم روتیت 180 درجه یعنی 180 درجه رو بچرخانه. اگه بگیم نه مثلا میره برای ما شما چیز بشه فلیپ بسازش بخی. فلیپ یعنی برعکس بسازش به شکل عمودی یا افقی. مثلا اگه به شکل افقی برعکس شه یعنی مطلب سرچپه میشه دیگه. اگه بخوایم به شکل عمودی سرچپه شه یا افقی یا سگن یکیش افقی است یکیش عمودی هورزونتال که انتخاب میکنیم به شکل افقی برعکس میشه. هر بار که کلیک میکنیم این روتیت میشه.
و ورتیکال که انتخاب کنیم به شکل عمودی. ببین پیشتر عکس اسپی رقم نبود، این زاویه میاد. حالا فکر میکنیم این زاویه میاد چرا که ما روتیت ساختیم. بازم اگر قدر زیاد فهمیده نمیشه مثلا این رقم در عکس خرد میسازیم. مثلا ریسایز میره میگیم بر ما میره 50% بساز. حالا سعی کنیم مثلا ما از این کپی بگیریم، کنترل گرفته گفتیم کپی میشه. حالا سعی کنیم ما اینو انتخاب کنیم بگیم بر ما مثلا فلیپش بکن به شکل عمودی. حالا ببین چه واضح معلوم میشه که فلیپ یعنی این حالت میشه، کامل رو برعکس میسازه. یا به شکل عمودی مثلا اگه ما اینو انتخاب کنیم برش اینجا بگیم که فلیپ ورتیکال. ببینین کامل حالا معلوم میشه که مثلا هر عکس به هر زاویه که دور خورده این فلیپ اما حالتهای برعکس سازی رو میگه کامل. بعضی ما شما چیز به نام ریسایز داریم. ریسایز به خاطر اندازه یک عکس است. اگه بخوایم یک عکس ما شما اندازه‌اش خورده کلان بسازیم معلوم دار از استفاده میکنیم. طور مثال این عکس است میگم بر من اندازه زیر کلان بساز، کنترل دبلیو شارت کاتش هست. اینجا میایم اول از ما پرسان میکنه که به اساس کدام واحد اندازه‌گیری پیش میرین، آیا به اساس فیصدی پیش میرین یا به اساس پیکسل. به اساس پیکسل می نشته میکنی که ارزش 250 نقطه شوه، 300 نقطه شوه، یا به اساس فیصد نشته میکنی 100%، 50%، 80%. ما فیصدی خوب تر است، ذره پاک معلوم میشه. خب اینجا زمانی که ما بیایم بررسی بگیم که ارز این عکس بر ما بساز 120%، سگو طول از این 120% میشه. زمانی که میگم ارز میره بساز مثلا 100%، طولش هم 100% میشه. به خاطر از اینکه زمانی گفتیم مینتین اسپکت ریشیو آن میباشه همیشه میکاره میکنه، اینا رو به هم متصل نگاه میکنه. اگه بازی رو آف کنیم اینا به هم متصل نیست. اگه ما بیایم بگیم به ارزش برام مثلا 120 بساز اصلا ربطی به طول نداره، زمان اوکی کنم تنها ارز زیاد میشه. و اگه مثلا پس بیایم بررسی بگیم که نیم دفعه طول زیر میخوایم زیاد بسازیم وقتی که آف باشه، وقتی که طولش زیاد بسازیم در ارزش هیچ نوع تغییر نمیکنه، وقتی که آپشن آف است. در حالی که اگه رو آن باشه ما اینجا بیایم بررسی بگیم که ما ارز زیر 120 میخوایم، خب طولش هم 120 شد. از هر دو حالت به شکل اسکیو خورده کلان میشه. یک موضوع دیگه در اینجا که زیاد مردم میره اشتباه میکنن وقتی که ما عکس میخوایم دالت مثلا کلان بسازیم پس دالت عادی رو آوردن نمیدارن. مثلا بیایم بررسی بگیم که این عکس است. این از بسیار کسایی که کامپیوتر هم خواندن حتی از بعض استادام پرسان کنن رو نمیفهمن. خب سعی کنین ما میگم بر ما حالا سعی کنین کراپ کلیک میکنم مستقیم چون این انتخاب هست نمیاد پیشکی. زمانی که کراپ میگم چی میکنه این سفیدی ها رو دیلیت میکنه. اگه انتخاب نمید باید انتخاب میکنه، خب چون عکس نو میفهم که انتخاب نمیشه از خاطر کراپ میگم مستقیم. سعی کنین میگم ارز بر ما زیاد بساز. میگم با طولش کار ندارم به ارزش. ایراف میکنم مثلا میگم ارزش بر ما مثلا بساز 200 به این معنی که یعنی ما فعلا می اندازه فیلیش ضرب 2 کردیم، 100 بوده 200 ساختیم، مطلب که ضرب 2 شده اندازهش 2 برابر پیشتر شده. زمانی که دوباره مثلا که از استادا رو پرسان میکنیم بعض مردم میگی تو اینو بر پس حالت عادی بیار، مثلا از اینجا طریق کنترل زید نه اینجا برام میگه مثلا درجه رو نشته کنه پس حالت عادی، او باز من اینجا 100 نشته میکنه وقتی که پیشتر 100 بود میگه اگه 100 نشته کنیم خب پس حالت عادی میداره که کار نمیکنه. چرا زمانی که هر وقت ما داخل از صفحه که میشیم و محاسبه از و 100 است، یعنی هر وقت که داخل از صفحه میشیم هر عکسی که اینجا میداشه باشه به هر اندازه او را از 100 محاسبه میکنه، میگه 100 از اندازه ایجی از این باید خورده کلان نشته کنیم تا که اندازه از تغییر بخوره. در غیر از 100 اندازه از نرمال عکس است. پس ما چی میکنیم؟ اگر اندازه اول از که 100 بود رو ما ضرب 2 کردیم باز این 102 ما میشه تقسیم 2 میکنیم با اینکه دور دالت نرمال بیاریم 50 نشته میکنیم. یا مثلا اگه ما اول بریم بررسی بگیم که ما میخوایم این عکس مثلا 400 بسازم، مطلب 4 برابر پیشتر ساختیم ارزشه، ببینیم 4 برابر پیشتر است. حالا ما میخوایم اینو به حالت عادی بیاریم باید ما شما 4 هم دفعه تقسیم 4 کنیم 25 باید نشته کنیم تو عکس. خب آپشن پایینی امان بوده بخاطر این باید آف باشه. 25 که نشته میکنیم عکس باز پس دوباره دالت عادی بیاره. اگه مثلا اگه عکس زیر سایزش 500 میسازم مطلب این ضرب 5 کرده دوباره میتونی تو پس نمره چی نشته کنی 20 نشته کنی، یعنی تقسیمش باید بکنی. در غیر از اون که نمیتونیم 100 نشته کنیم. با حساب قدش هم اینی موضوع قدش 2 شد باز رو پس دوباره تقسیم میکنیم. اینجا ما شما چیزی که داریم مثلا قسمتی که اینجا نشان میده براتون هورایزونتال اسکیو دیگری برش میده کج میسازه به یک زاویه. مثلا برش بگم کامل بر ما مثلا 20 درجه کج بساز، این تک 20 درجه بر از یک دیگری میده. حالا که ما کنترل زید فشار میدم مثلا به شکل عمودی 30 درجه 20 درجه این به این رقم کج میسازه. اینا فقط صرف درجه میتن و کج میسازه به زاویه به شکل افقی به شکل عمودی. دوباره که پس حالت عادی میریم برای فعلا کنترل زید فشار میتن که پس حالت عادی بیاد. اما اصلا در ورژن قبلی ما اینجا با ماینس رو کار انجام میدیم، منفی عمود درجه دوباره پس حالت عالی برش میگرفت.
خواهی بوده وظیفه روتیت، ریسایز، کراپ و هم سلیکشن هایی که ما شما اینجا داشتیم مربوط به کاتگوری ایمیج. بعد این کاتگوری طول و شیپ دیگه شب بخیر در یک ویدیوی مربوط فردا باز بخیر کار میکنیم. و در اخیر از شما دوستای عزیز تقاضا میکنم که اگر ویدیوها براتون مفید قرار گرفته باشه، برای حمایت از ما و رشد کانال ویدیوها رو لایک بکنین، کانال سابسکرایب بکنین. با امید دیدار در جلسات بعد و السلام.